اگر به عنوان یک مبارزی که کف خیابون بوده و سالها مبارزه میکردید با جمهوری ننگین اسلامی، یک پیام داشته باشید برای شاهزاده رضا پهلوی و بانو یاسمین پهلوی، چیه؟ من پیامی که برای شاهزاده عزیزمون و بانو یاسمین پهلوی عزیزمون دارم، من خب کوچکتر از این هستم که برای شاهزاده نه، عزیزمون به یک عنوان یک پیام. مبارز، به عنوان یک مبارز، بدون تعارف، بدون تعارف. من بخوام بگم این هستش که همچنان حامی مردم ایران باشیم که 44 سال شاهزاده عزیز واقعا از مردم ایران حمایت کرد و این حمایتش رو پرقدرت‌تر ادامه بده، چون تمام امید مردم ایران خاندان ایرانساز پهلوی